10 تا دست بی‌بیست جلو جانم دونه 50 نه لکه یارو گفتم بی‌بیست جلو یه دونه
بچگونه اینا کراپ تیشرت این تنه بازی بفرم پیچیدی به بازی؟ نه تمام نمیشه ایرانی مکزیکی بلر بیا ایرانی مکزیکی خانم ناسی بیا ایرانی مکزیکی بفرم یه دوتایی میکنی چون بچه کوچیکه مرسی
رقم انگور به انگور بیا. حالا بکن امروز دیگه پیتزای ما خیلی عالیه. ماشاءالله ماشاءالله. آفرین. مهدیس هستم. ببر. برگالی برگالی. خورشیدان زستان مستان چی ما داریم. ماشاءالله این باتا. ماشاءالله این مغازه که
بدنی همون